اینجا وقتی اومدم خب هیچ کس رو نمیشناختم، نه کسی معرف من بود نه کسی آشنای من بود، ولی راه ها بسته نبود برام، میدونی. یعنی حتی یادم اون موقع که من تازه شروع کردم به کار، من اصلا این رشته و این شاخه رو نمیدونستم چیه. یه شرکتی هست به عنوان شرکت مهندسی مهندسی سنتز و مهندسی مشاور که ما باشیم، میاد این وسط در فاز اجرایی پروژه و وظیفه ما اینه که همزمان با ساخت هر مجموعه که در حال ساخته همه بعدها و فازهای معماری رو چک بکنه. فکر میکنم واقعا رشته آینده است توی دنیای ساختمان و معماری. اگه علاقه‌مند باشی به بخش نومریک، به بخش اطلاعات و دیتای ساختمان و کمی تکنیک، یعنی فقط هدف طراحی و کانسپشن نباشه، واقعا بیم رشته آینده است. ولی خب خیلی دور میشی از فضای کانسپشن و خلاقیت و طراحی و واقعا دنیای متفاوتیه، باید علاقه داشته باشی. خب پانیس، تو با کار معماری شروع، یعنی مهاجرت کردی به موناکو، بعد دنبال کار گشتی و بعدش هم الان داری تحصیل معماری میکنی دیگه. یه ذره راجع به اینکه اون پروسه کار پیدا کردن چطوری بوده بریم شروع کنیم، راجع به اونو صحبت کنیم. اول از همه میخوام ببینم که دقیقاً تایتل کاری که داری میکنی چیه؟ تایتل کاری من آرشیتکت و آنالیست و دو سنتزم، یعنی کار من آنالیز کردن و سنتز پروژه های معماری پیچیده است. سخت توضیح دادنش چون توی ایران این عنوان رو نداریم. منم وقتی شروع کردم به کار اصلا این تیتر و این اصلا نمیدونستم که همچین شاخه‌ای توی معماری وجود داره. یه ذره بخش مهندسی و فنی معماریه. بخش‌های بزرگی هستن که توی یک پروژه همکاری میکنن تا یک پروژه بزرگی ساخته بشه. شامل دفترهای معماری میشه که کار کانسپشن میکنن، دفترهای مهندسی سازه میشه، دفترهای تکنیکی میشه، همون مثلا لوله کشی بهش میگن. خیلی برام سخته که همزمان بخوام فکر کنم که اسمش دقیقاً چی میشه. یه شرکتی هست به عنوان شرکت مهندسی سنتز و مهندسی مشاور که ما باشیم، میاد این وسط در فاز اجرایی پروژه و وظیفه ما اینه که همزمان با ساخت هر مجموعه که در حال ساخته، با همزمان همه بعدها و فازهای معماری رو چک بکنه. معماری رو، عمران رو، فلوید و تکنیک رو، همه رو چک بکنه. اگه مشکلی وجود داره، همخونی وجود نداره، کلشی وجود داره، کنفلی وجود داره بین بخش‌های مختلف، اینو اعلام میکنیم، پیشنهاد میدیم و میگیم که چطوری اینو میتونیم رفعش بکنیم. یعنی توی پروسه ساخت شما وارد میشین، مثل یه مهندس ناظر میمونه که داره نظارت میکنه روی پروسه کار، یا همونطور که خودت گفتی یه پیشنهادی هم میدین؟ یه ترکیبی از دوتاشه. دقیقاً اگه بخوام بهت بگم، ما بعد از کانسپشن و دقیقاً زمان اجرا میایم وسط، کار نظارت رو هم انجام میدیم، ولی فقط کارمون نظارت نیست. یعنی از اینجا به بعد ما به جای مهندس یعنی دیگه کابینه معماری میره کنار، کابینه مهندس مشاور میاد وسط و از اینجا به بعد اگه چیزی همخونی نداشته باشه توی پروژه و احتیاج به طراحی دوباره داشته باشه، این دیگه کار ماست که پیشنهاد میدیم که راه حل ما برای این مشکلی که در حال حاضر وجود داره چیه و ما رفعش میکنیم و پیشنهاد میدیم. طراحی و تکنیکه. اون موقعی که میخواستی برای کار اپلای کنی میدونستی که یه همچین چیزی هست؟ وقتی اومدم فرانسه هدفم این بود که برم مستر معماری بخونم و وقتی اومدم شروع کردم رفتم کلاس زبان و شروع کردم به درس خوندن و از شانس بدم یا سرنوشتم 6 ماه بعد کرونا شد. از امتحان اولیه زبان فرانسه جا موندم و ورودی سال اول معماری و خیلی با خودم فکر کردم، احساس کردم که بخوام یه سال دیگه صبر بکنم، سال بعد همه کلاس آنلاینه و گفتم نه، من میخوام برم وارد بازار کار شم و حسم میکردم که اطرافیانم خیلی باور نداشتن بهم. همه
خیلی به هم رو در رو نمیگفتن، ولی این وایب رو به هم میدادن که امکان پذیر نیست، تو معماری ایران خوندی اینجا معماری نخوندی، بازار کار اینجا خیلی سخته، این همه کسایی که ایران اینجا دارن معماری میخونن و خوندن همه دنبال کارن، کار پیدا نمیکنن، تو چجوری میخوای کار پیدا کنی؟ با کمال پررویی ادامه دادم و شروع کردم به گشتن کار. هم انگار خودم رو باور داشتم، هم ترس داشتم. یه CV درست کردم، یه پورتفولیو از کارهایی که کرده بودم، از پروژه های کوچیکی که تا انجام داده بودم زمانی که ایران بودم، پروژه های دانشگاهی، و شروع کردم برای اپلای کردم. هر چیزی که مربوط به معماری بود اپلای میکردم و میخوام بگم چی شد که اینو انتخاب کردم. حالا دو تا آفر کاری گرفتم. یکیش یه دفتر معماری بود که کار کانسپشن انجام میداد و یکیش این بود که کار سنتز معماری میکرد. و با خودم گفتم که کدوم سخت‌تره، کدومو کمتر میشناسی، کدوم بیشتر پدرت در میاد چیزی یاد میگیری. انتخابم این بود. یعنی وقتی داشتن برام توضیح میدادن که دقیقاً چیه، اصلا هیچی نمیفهمیدم که دقیقاً منظورشون چیه، ولی گفتم من میخوام همین کارو بکنم، دوست دارم که اینو یاد بگیرم و افتادم توی این مسیر و هی به مرور بیشتر و بیشتر خوشم اومد از این شاخه معماری. زبان فرانسه رو تو یه بیسی داشتی توی ایران بودی یا نه از اول شروع کردی اونجا؟ بیس خیلی ناچیز، یعنی واقعا A1 A2 که اصلا واقعا هیچیه و یه جورایی از اول شروع کردم اینجا و 1.5 سال هم زبان خوندم اولش. وقتی شروع کردم به کار 3.1 داشتم، مدرک 3.1 داشتم، ولی واقعا میتونم بگم حتی زبانم هم سر کار خوب شد. یعنی من با 3.1 اصطلاحات تخصصی، من که اینجا درس نخونده بودم، برای وقتی اینجا درس نمیخونی تو اون دایره لغات تخصصی توی رشته‌ت پایینه، بنابراین خیلی سخت بوده اولش. واقعا میتونم بگم لول اپ شد زبان فرانسه هم سر کار. واقعا زبان فرانسه رو توی کلاس یاد نمیگیری، حالا هر زبانی، فقط فرانسه نه، زبان خارجی رو به نظر من تو کلاس یاد نمیگیری، توی محیط و جامعه و سر کار یاد میگیری. سر کارتون دیگه همه فرانسن، یعنی اصلا انگلیسی صحبت نمی‌کنید؟ اصلا پیش میاد که کلاینت انگلیسی داریم، ولی تمام جلسات همه چی به زبان فرانسه است. بعد جزء اون ریکوایرمنت ها بوده که مثلا وقتی داشتی اپلای میکردی بگن که حتما زبان فرانسه باشه؟ میتونم بگم آره، تو رشته معماری اگه بخوای تو فرانسه کار بکنی، اگه زبان فرانسه بلد نباشی خیلی شانستو میاری پایین. هستن رشته هایی که با زبان انگلیسی کارت راه میفته، مثل بیزینس و اینا، ولی رشته معماری حداقل من تا به الان ندیدم. چه شرکتی که دارم توش کار میکنم، چه شرکت های رقیب، چه دوستام، ندیدم به زبان انگلیسی. توی ایران هم کار میکردی؟ خیلی کم، در حد کار دانشجویی. واقعا فضای کاری که توی فرانسه هست چقدر با اون تجربه‌ای که توی ایران داشتی متفاوته؟ ببین، تجربه کاری خیلی جدی و طولانی نداشتم ایران، ولی فرقی که اینجا میبینم، میتونم نکته مثبتی که بگم بهت که اینجا داره، اینجا خیلی بهت میدون میدن و اجازه میدن که تو یاد بگیری کار. ببین، نمیگم پارتی بازی نیست، همه جای دنیا هست، ولی نه به اندازه ایران. یعنی من اینجا وقتی اومدم خب هیچ کس رو نمیشناختم، نه کسی معرف من بود، نه کسی آشنای من بود، ولی راه ها بسته نبود برام، میدونی. یعنی حتی یادم اون موقع که من تازه شروع کردم به کار، من اصلا این رشته و این شاخه رو نمیدونستم چیه و رئیسم واقعا به من اعتماد کرد، به هم میدون داد، گفت بیا یاد میگیری. یعنی این چیزا رو من خیلی توشون خوشم میاد. سختی های خودش رو هم داره ها، چون فرهنگ با اون اوایل نمیشناسی، فرهنگ کاری متفاوته، حجم کاری خیلی بیشتره به نظر من نسبت به ایران، ساعت کاری واقعا زیاده. ببین، موناکو 40 ساعت در هفته است، ولی واقعا 40 ساعت در هفته کار نمی‌کنی، خیلی بیشتر از این کار می‌کنی. اسمش 40 ساعته. گفتی چجوری اپلای کردی؟ مثلا تو لینکدین دنبالش گشتی؟ هم توی لینکدین دنبال میگشتم، همینجا یه سری سایت هایی هست، مثل من خیلی رو ایندید میگشتم دنبال کار و رو ایندیدم پیدا کردم. گفتی که چی کارا میکنید توی اون تایتلی که دارین، ولی مثلا میخوام ببینم که نرم افزار خاصی هست، مثلا پروژه خاصی هست از اولش که میگین که خب
این پروژه برای دفترمون تعریف شده، وارد میشه، این مراحل رو داره، این کارا رو باید انجام بدیم. بستگی به قرارداد داره که شامل چه وظایفی میشه، ولی اگه بخوام بهت از سال اولت بگم، نرم افزارها، شرکت ما با رویت اکثرا کار میکنه و یکم هم نویس ورک، ولی خب بیشتر رویت برای طراحی. شرکت های معماری و مهندسی مشاور توی فرانسه اکثرا یا رویته یا آرشیکده. کل پروسه بیم کلابوریشنه. تمام شرکت هایی که توی این پروژه، توی هر پروژه‌ای که هستیم روی اون پروژه مشخص کار میکنن، همه روی بیمه، یعنی همه با هم کانکتن. مثلا من به عنوان یک معمار آنالیست از شروع پروژه شروع میکنم. اول از همه ساخت ماکت معماری سنتس. هر کمپانی، هر شرکتی ماکت خودشو داره. من ماکت های مختلف رو میگیرم، ماکت شرکت معماری رو میگیرم، ماکت شرکت سازه رو میگیرم، فلوید، لوله ها، اینا رو، تاسیسات اونا میگیرم، الکتریسیته رو میگیرم و یک ماکت هم خودم درست میکنم که ماکت، نه که حالا اینو میگم من، تیم ما یه ماکت سنتز درست میکنیم و شروع میکنیم از همون اول شروع میکنیم کلش ها، اون جاهایی که با هم برخورد دارن، ماکت، همه این ماکت ها رو میذاریم روی هم دیگه، وارد دیتیل میشیم. همه این ماکت ها رو میذاریم روی هم دیگه و دونه دونه وارد دیتیل میشیم. از توی دیتیل همه زوایا رو برای همه بخش ها و فازهای معماری رو چک میکنیم. اگه مشکلی وجود داشت، اگه ناهمخونی، ناهمگنی وجود داشت، اول از همه اطلاع میدیم، وارد دیتیل میشیم، یه نقشه جدا میزنیم، الیویشن های جدا میزنیم، نمای جدا میزنیم، تو 3D مشخص میکنیم و بعد مثلا چند تا پروپوزیشن میدیم، چند تا پیشنهاد میدیم که چجوری میشه این مشکل رو حل کرد توی سایت. حالا بستگی داره که حالا یه مهندس سازه، یه مهندس معمار اینا رو کدومش رو انتخاب میکنه و سویچ میکنن رو هر کدوم از این پیشنهادایی که ما دادیم سر سایت. گفتی توی دانشگاه هم همون بیم رو میخونی؟ بله. ایران معماری خوندم، معماری، ولی اینجا شروع کردم به بیم منیجمنت. خب یه ذره راجع بهمون میگی؟ ببین، بیمو داشتم باش کار میکردم، چیزی بود که سر کار یاد گرفته بودم، ولی با خودم گفتم که بدی نیستش که مدرکم بگیرم توی این رشته، برای اینکه یه لول اپی میشه سر کار و بیشتر میرم تو دل داستان که این دقیقاً چیه. چون خیلی وقتا تو یه چیزایی رو همینطوری یاد میگیری سر زمین و سر سایت به طور خیلی طبیعی، ولی هیچ وقت نرفتی تو دلش و بفهمی دقیقاً چیه. از سر کنجکاوی رفتم ببینم دقیقاً چیه و فکر میکنم واقعا رشته آینده است توی دنیای ساختمان و معماری. اگه علاقه‌مند باشی به بخش نومریک، به بخش اطلاعات و دیتای ساختمان و کمی تکنیک، یعنی فقط هدف طراحی و کانسپشن نباشه، واقعا بیم رشته آینده است. ولی خب خیلی دور میشی از فضای کانسپشن و خلاقیت و طراحی و واقعا دنیای متفاوتیه، باید علاقه داشته باشی. سرفصلاتون چجوریه؟ مثلا چیه میخونید تو دانشگاه؟ اولا که نرم افزارهای مختلفی که توی آخر میدونی که توی بیم شامل واقعا 10 نرم افزاره. یک کمی از هر کدوم از این نرم افزارها یاد میگیریم، مثل داینامو، گراس هاپر، رینو، نویس ورک، بیم کلاب، دیگه چی بگم، اینا الان توی ذهنم رد شد. خیلی در حد خیلی کوتاه از هر کدومشون در حد یک بیسیک رو بهمون یاد میدن که حالا بسته به اینکه تو چه زمینه‌ای داری کار میکنی و چه نرم افزار اصلی تو میتونی بری تو یک دونه از اینا یا 2 تا از اینا خیلی خودتو تخصصی قوی بکنی. مثلا برای منی که دارم رویت کار میکنم و رویت نرم افزار اصلیمه، با اطلاعاتی که تازه هنوز اولش، البته 3 ماه از دانشگاهم گذشته، فکر میکنم برای من داینامو و نویس ورک بهترین انتخابه، برای اینکه داینامو میتونم باهاش کار کدینگ رو انجام بدم توی رویت و نویس ورک هم تو سنتز خیلی به درد میخوره برای این کلش ها رو پیدا کنی. اینه منیجمنت ساختمانه. ذره از راجع به قوانین استانداردها صحبت میشه.
به طور کلی اینه که اگه یک پروژه‌ای رو تو بخوای 0 تا 100 رو با بیم کلابوریشن ببری جلو، تو به عنوان بیم منیجر اون پروژه چطور میتونی همه چیش رو هندل کنی؟ همه چی، یعنی از مسائل اقتصادیش، مسائل اجراییش، مسائل هماهنگیش و هزینه‌ایش. خیلی بیشتر شبیه به رشته‌های مهندسی و حتی مهندسی کامپیوتر. یه ترکیبی از مهندسی کامپیوتر، مهندسی سیویل و معماریه. پروژه پایانی دارید؟ منظورم هر ترمه اون شکلیه که مثلا بگن که یه پروژه‌ای رو شما باید بیاین حالا بخشای مختلفش رو بررسی کنین، یا نه همینجوری کورس و جدا به موضوعات میپردازه؟ راجع به هر درس تئوری که میگذرونیم، آخر هر درس تئوری یه امتحان خیلی کوچیک 5 سوالی داریم. بعد راجع به هر نرم افزاری که میگذرونیم یه مینی پروژه خیلی کوچیک داریم، در حدی که مثلا اگه من امروز بیم کلابوریشن یاد گرفتم، یه پروژه خیلی کوچولو با همون بیم کلابوریشن انجام بدم یا با نویسورک انجام بدم. در این حده که اونو همون روز انجام میشه. در نهایت آخر بعد از 1 سال یه تز کلی داریم که اون تز پایان ناممونه و باید دفاع کنیم ازش. اون همین مدلیه که باید یه موضوعی که سر کار، یعنی یه موضوعی رو باید انتخاب بکنی که مشکلیه که سر کاره و اون تزت رو اجرا کنی. فقط یه تئوری نیستش که بیا یه تز تئوری بدی و تموم شه. برای پورتفولیو بستنت هم احتمال میدم اون چیزایی که توی ایران مثلا کار کرده بودین رو گذاشته بودی داخلش؟ اون چیزی که برای دانشگاه درست کرده بودم خیلی بیشتر راجع به کارایی بود که فرانسه انجام داده بودم. خیلی بیشتر مانور داده بودم به اصلا پروژه های دانشگاهی ما حتی نذاشته بودم. بیشتر مانور داده بودم روی این بخش سنتز معماری که الان تو فرانسه انجام میدم و تو موناکو انجام میدم و 1-2 تا مصاحبه شفاهی داشت. تو که حالا اونجا داری زندگی میکنی و کار میکنی، واسه یه رفتن به دانشگاه هم مثلا اگه بخوای میتونی بورسیه بگیری ازشون یا همچین چیزی داره؟ دانشگاه‌های فرانسه اصولاً مخصوصاً اگه به زبان فرانسه درس بخونی یا مجانیه یا واقعاً مثل مجانی میمونه. ولی استثناً این رشته‌ای که من دارم میخونم نه تو این دانشگاه مجانیه نه تو دانشگاه‌های رقیب دیگه‌ای که هستن که همزمان دارن همینو درس میدن. حالا قیمتاش فرق میکنه، ولی این رشته چون فقط یه رشته نوعیه بورس من براش تا ندیدم. ولی مثلا دانشگاه معماری مجانیه فرانسه. بریم سراغ خود موناکو. من حالا خیلی تصوری ندارم از اینکه موناکو چطور میتونه باشه، ولی شنیدم یه جایی که حالا یه ذره هزینه های زندگی بیشتره، یه ذره لوکس‌تره. میخوام که راجع به خودمون صحبت کنی. وقتی که مهاجرت کردی آشنایی داشتی با اینکه مردم چطورن، شرایط زندگی چجوریه؟ من موناکو کار میکنم، من موناکو زندگی نمیکنم. تو اگه توی فرانسه اجازه کار داشته باشی و اقامت فرانسه رو داشته باشی، میتونی اقدام کنی و اپلای کنی برای آفرهای کاری که توی موناکو وجود داره. تنها شرطش اینه که شرکتی که داره تو رو میگیرش باید شرکت طبیعتاً موناکویی باشه و اون شرکت برای تو یک درخواست اجازه کار به دولت موناکو میده و شرکت انگار برات اینو میگیره. تو با اون انگار اجازه کاری که یک برگه است، با اون اجازه کار تو اجازه داری توی موناکو تا اندازه تاریخ اقامت توی فرانسه، تا زمانی که اجازه داری تو فرانسه اقامت داشته باشی، حالا اگه دائم اگه چند سال از همون اندازه اون سال توی موناکو میتونی کار بکنی. و من نیست زندگی میکنم و بین صبح میرم موناکو و شب برمیگردم و فاصله نیست موناکو هم 0.5 ساعته، اینم بهت بگم. و اکثر کسایی که دارن موناکو کار میکنن هستن کسایی که موناکو زندگی میکنن، ولی اکثر کسایی که موناکو کار میکنن شهرهای اطراف دارن زندگی میکنن، چون موناکو خیلی گرونه واقعا برای زندگی کردن. بیشترشون کسایی هستن که همونجا زندگی میکنن. توی موناکو واقعا از هر ملیتی هست برای کار، ولی چون که خب یک کشوریه بین فرانسه و ایتالیا
ایتالیایی و فرانسوی ها بیشترین تعداد آدمان و منم همکارام همه یا فرانسوی هن یا ایتالیایی هن. خود نیس چجوریه؟ خوبیای شهر آرومیه. بعدیش اینه که چون شهر دانشجویی نیست و یه ذره شهر میشه گفت رنج سنی بالاست، برای رشته معماری خیلی بهترین گزینه نیست چون آفرای کاری توش کمه. حالا موناکو فرق میکنه، برای رشته ما استثنا خیلی خوبه، برای اینکه الان تازگی‌ها خیلی دارن به موناکو میرسن، دارن برجای قدیمیشو دارن همه رو رنویت میکنن و اصلا اولین پروژه‌ای که من شروع کردم توی موناکو یه پروژه‌ای بود که چون موناکو خیلی کشور کوچیکیه و جایی برای ساخت و ساز نداره، یه پروژه‌ای بود که مثل این پروژه نخل دبی که اومده بودن روی آب ساخته بودن، 60,000 متر اومده بودن روی آب به شهر موناکو اضافه کرده بودن و شامل فضای سبز خیلی بزرگ، چندین تا برج، چندین تا ویلا بود و میگم چون جا ندارن مجبورن دیگه بیان رو آب. ولی خب خیلی در چند سال اخیر پروژه های معماری توش خیلی زیاد بود و به نظر من واقعا برای معمارایی که فرانسه زندگی میکنن و اجازه و اقامت کار توی فرانسه رو دارن واقعا آپشن خیلی خوبیه، چون رنج حقوقیش هم بالاتر از فرانسه است. حالا درسته که کارم بیشتر میکنی، ساعت کاری هم بالاتره، ولی پروژه ها هم پروژه های هیجان انگیزتریه. یعنی تو این آپشن رو داری که توی پروژه های بزرگ کار بکنی، پروژه هایی که معمارای بزرگن، معمارای سرشناسن، رو سیویت میدرخشه دیگه و هر کدوم اسم این پروژه ها رو بذاری. این مزیتشه به نظر من. مزیت زندگی توی نیس اینه که نزدیک موناکویی، میتونی موناکو کار کنی. این 6 سالی که 6 سال دیگه تقریبا میشه گفت تجربه زندگی داشتی اونجا، آدماشو چطور دیدی؟ یعنی مثلا توی محیط کار میگی که خب خیلی دل میسوزونن و اوکیان که تو بری یادگیری داشته باشی اونجا، خود مردمش هم همین جورین؟ ببین سبا، سوالت خیلی جالبه. حداقل تجربه من اینطوری بوده، اونم فقط فرانسه و راجع به شخص خود من. توی فرانسه تا زبانشونو خوب حرف نزنی و توی جامعه نباشی و سر کار نری، قاطی جامعه نمیشی. یعنی اولش خیلی سخته. من خودم خیلی جدا از جامعه حس میکردم، احساس تعلق نمیکردم به طور خلاصه بگم به جایی که توش هستم. ولی الان میتونم بهت بگم بعد از 6 سالا، یعنی این مثلا 6 ماه و 1 سال و 2 سال هم نیست، واقعا بعد از 6 سال میتونم بگم که خوشحالم از جایی که هستم و احساس تعلق میکنم. یعنی پیش همکارام احساس میکنم که متعلق به اونجام، همکارامو دوست دارم، توی جمع پذیرفتم. زمان میبره، باید صبور باشن، میدونی، باید صبور باشن، بهش وقت بدن، باید افق انجام بدن، باید سعی کنن که خودشون رو داخل جامعه کنن. یعنی جامعه آغوشش باز نیست که تو رو بگیره تو بغلش، تو باید اولین قدم رو بذاری، تو باید بری دوست پیدا کنی، تو باید بری زبانشون رو یاد بگیری، تو باید فرهنگشون رو یاد بگیری. ولی وقتی این کار رو میکنی تو رو پس نمیزنن، تو میری جزو جامعهشون میشی و اونجا واقعا احساس میکنی خونتی. راجع به هزینه ها البته میدونم شخص به شخص خیلی میتونه متفاوت باشه، ولی یه کلیتی میتونی بگی راجع به این که هزینه های زندگی کردن چه شکلیه؟ میخوای برات در مقایسه با حقوق یک معمار بگم، چون راجع به بحث معماریه. ببین، معماری حداقل توی اروپا جز رشته‌های پردرآمد نیست. از مهندسی‌های دیگه درآمدش پایین‌تره، ولی به نظر من با یه حقوق مهندسی معماری که تازه شروع کردی به کار، 3 سال سابقه کار داری، تو واقعا به تنهایی از پس مینیموم های در حد خوب زندگیت برمیای. دیگه بقیهش بستگی به مدل زندگی تو داره. تو یعنی میتونی خونه خودت مستقل خودتو داشته باشی، میتونی سفرتو بری، میتونی مینیموم هر چیزی که هر کسی تو زندگی لازم داره رو میتونی داشته باشی. و بخوام خیلی روک بهت بگم، ببین، حقوق معمار تازه کار جونیور از سالی 35,000 تا شروع میشه. دیگه هر چی تو تجربت میره بالا تا اینکه سنیور میشی
تا 60,000 تا بالا میره. حتما بالاتر از اینم هست برای کسی که نمیدونم آفیس خودشو داره، کار خودشو میکنه، یا مثلا مدیر یک مثلا کمپانی بزرگ معماری، قطعا از این مبلغا میره بالاتر. ولی من همینجور رنج حقوقی رو از یک جونیور تا سنیور دارم بهت میگم. توی اینستاگرام یه سری پست و اینا گذاشته بودی، حالا من نمیدونم که کامل شد یا نه، ولی اونجا راجع به کار کردن و اینا و یه چیزایی که توی مثلا فرهنگ کاری موناکو بود داشتی صحبت میکردی که حالا قبل ترم بهش اشاره کردیم، ولی میخوام مثلا یه چیزایی که انگار برای جالب بوده توی محیط کارت یا یه چیزی که انگار متفاوت بوده با اون چیزی که توی ایران بودی، مثلا چیزی تو ذهنت هست که راجبش بگی بهمون؟ بزرگترین چیزش که برای من خیلی اون اوایل عجیب بود و بلد نبودم اصلا، این که خیلی به جزئیات اهمیت، حتی بس شامل رشته‌ای که من توش کار میکنم هم میشه، ولی شرکت‌های معماری که کار کانسپشن 100% هم میکنن همینه. یعنی واقعا مدارکی که تحویل میدن فقط شامل یک پلان و چند تا نما و چند تا 3D و 3 بعدی نیست. اولا که برعکس ما توی ایران که انقدر عاشق 3D و 3 بعدیم، اصلا چیزی به عنوان 3D Max و اون 3D های خوشگل و فلان وجود نداره. اصلا براشون اهمیتی نداره. اون چیزی که براشون مهمه تکنیکی داستانه، میخوام بدونن دقیقاً جزئیات تکنیکی چی میشه جوریه، هیچ ارزش قائل نمیشن برای اینکه حالا این 3D رو ببرن تو فتوشاپ و اینا اصلا. و عاشق دیتیلن، یعنی از همه چی دیتیل میخوان، از همه چی دیتیل میزنن، کوچیکترین جزئیاتی که شاید از ذهنت نگذره و مثلا بگی خب مثلا چه اهمیتی داره، نه، دیتیل اونو میخوان، وارد میشن و جزئیاتش رو میخوان. این به نظر من نکته جالب و تفاوت کارشون بود. گفتی زبان حالا میتونه یکی از چالش‌ها باشه دیگه، اینکه بخوای فیتینگ کنی انگار توی اون کامیونیتیه. ببین زبان که بزرگترین چالشه، چون که من خیلی وقتا اولین پروژه سر سایت کار میکردم، یعنی سر سایت مشتری میرفتم کار میکردم و مشتری میومد پیش من و وقتی هم سر سایت کار میکنی خیلی محیط چجوری بهت بگم، خیلی محیط جدیه، لست مینته، همه چی اورژانسه، همه چی تو مشکله و مشتری میومد پیش من خیلی هولهولی یه چیزی به من میگفت که من همونجا ازم میخواست که بهش اون دیتیل رو بدم یا مثلا مشکلش رو حل بکنم و پیشنهادم رو بدم و من حتی نمیفهمیدم که درخواستش چیه. یعنی استرسش خیلی زیاد بود اون زمان. واقعا زبان بزرگترین چالش بود. دوم اینکه حتی کار کردن با نرم افزارشون هم با ما فرق میکرد، یعنی خیلی واقعا همه چی با یه ذره بینی افتادن و جزء به جزءش رو نگاه میکنن. فشار کاریه که خیلی زیاده، ساعت کاریه که واقعا خیلی زیاده. بزرگترین چالشام اینا بود. من همه هدفم اینه، یعنی که به کسایی که ایران معماری خوندن بگم با خودتون رو دست کم نگیرین. یعنی فکر نکنین که فقط در صورتی موفقی، فقط در صورتی میتونی کار پیدا بکنی خارج از ایران که خارج از ایران درس خونده باشی. یعنی میخوام بگم آقا نمونهش خودم من، یعنی اگه من تونستم تو هم میتونی، چرا نه؟ سطح تحصیلی ما توی ایران اصلا چیز کمی نیست، یعنی چیزایی که ما تو ایران یاد گرفتیم اصلا چیز بی ارزشی نبوده، خیلی قوی هستیم. خیلی من اینو خیلی تو اینستاگرامم میگم و خیلی هم مخالف دارم که نه ایران مثلا اینجوری نیست، ولی اشکالی نداره. من بازم میگم، یعنی میخوام که به همه بگم که نه انقدر خودتون رو دست کم نگیرین، واقعا فکر نکنین که حتما باید خارج از ایران درس بخونین اگه دلتون بخواد که توی رشته خودتون کار کنین. یعنی اگه خیلی ها هستن که مهاجرت میکنن ولی حالا بنا به هر دلیلی نمیتونن درس بخونن خارج از ایران، خب از طرف خانواده مهاجرت میکنن، از طرف همسرشون مهاجرت میکنن و اینا همراه اون طرف مقابل میان و مهاجرت میکنن و چون درس نخوندن رشته خودشون رو ول میکنن و میرن کارهای ژنرال میکنن، چون خودشون رو باور ندارن، چون فکر میکنن که هر کسی موفق شده به خاطر این بوده که اونجا درس خونده، اون کسی که مثلا اون فرانسویه بهتره، اون آلمانیه بهتره. اینا همش به نظر من تو سرمونه.
یعنی من همه هدفم اینه که بگم آقا اگه پانیس تونست تو هم میتونی، مریم هم میتونه، زهرا هم میتونه، همه میتونن. فقط کافیه که به خودت و توانایی‌هات باور داشته باشی و ببین که بقیه هم پذیرا بودن. هیچکی به من نگفت اینجا که تو مدرکت از کجاست. هیچکی اصلا مدرک منو سوا نگاه نکرد. یعنی من گفتم معماری خوندم، گفتن اوکی کارات چیه؟ گفتم اینا، این پورتفولیومه، این کارامه و همین that's it کافی بود براشون. و فکر نکنن که اگه رفتی خارج از ایران درس نخوندی دیگه تموم شد، دیگه هیچی، باید بری کار جنرال بکنی و همه اون گذشته و تلاش و زحمتی که کردی تو ایرانو بریزی دور.